شقایق گفت با خنده: نه بیمارم نه تب دارم، اگر سرخم چنین آتش، حدیث دیگری دارم. گلی بودم به صحرایی، نه با این رنگ و زیبایی، نبودم آن زمان هرگز نشان عشق و شیدایی. یکی از روزهایی که زمین تبدار و سوزن بود، و صحرا در آتش میسوخت، تمام غنچه ها تشنه و من بیتاب و خشکیده، تنم در آتشی میسوخت. زره آمد یکی خسته، به پایش خار بنشسته، و عشق از چهرش پیدای پیدا بود. از آنچه زیر لب می گفت شنیدم سخت شیدا بود. نمی دانم چه بیماری به جان دلبرش افتاده بود، اما طبیبان گفته بودندش اگر یک شاخه گل آرد از آن نوعی که من بودم، بگیرند ریشش را و بسوزانند، شود مرهم برای دلبرش، آندم شفا یابد. چنانچه با خودش می گفت، بسی کوه و بیابان را، بسی صحرای سوزان را به دنبال گلش بوده و یک دم هم نیاسوده، که افتاد چشم او ناگه به روی من. بدون لحظه تردید شتابان شد به سوی من، به آسانی مرا با ریشه از خاکم جدا کرد و به ره افتاد، و او می رفت و من در دست او بودم، و او هر لحظه سر را رو به بالا تشکر از خدا می کرد. پس از چندی هوا چون کوره آتش زمین می سوخت، و دیگر داشت در دستش تمام ریشم می سوخت. به لبهایی که تاول داشت گفت: اما چه باید کرد؟ در این صحرا که آبی نیست، به جانم هیچ تابی نیست، اگر گل ریشش سوزد که وای بر من، برای دلبرم هرگز دوایی نیست، و از این گل که جایی نیست، خودش هم تشنه بود اما نمی فهمید حالش را. چنان می رفت و من در دست او بودم، و حالا من تمام هست او بودم. دلم می سوخت، اما راه پایان کو؟ نه حتی آب، نسیمی در بیابان کو؟ و دیگر داشت در دستش تمام جان من می سوخت، که ناگه روی زانوهای خود خم شد، دیگر از صبر او کم شد، دلش لبریز ماتم شد، کمی اندیشه کرد، آنگه مرا در گوشه از آن بیابان کاشت، نشست و سینه را با سنگ خارایی زهم بشکافت. اما آه، صدای قلب او گویی جهان را زیر و رو می کرد، زمین و آسمان را پشت و رو می کرد، و هر چیزی که هر جا بود با غم روبرو می کرد. نمی دانم چه می گویم، به جای آب خونش را به من می داد و بر لبهای او فریاد: بمانه گل، بمانه گل، که تو تاج سرم هستی، دوای دلبرم هستی، بمانه گل. و من ماندم، و من ماندم نشان عشق و شیدایی،
و با این رنگ و زیبایی و نام من شقایق شد و من ماندم نشان عشق و شیدائی و با این رنگ و زیبایی و نام من شقایق شد گل همیشه عاشق شد و نام من شقایق شد گل همیشه عاشق شد.